کارمندان اگنتی نظارت مواد نشاور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان معلومات اپراتیوی گرفتند که یک گروه جنایتی که به معاملات غیرقانونی مواد نشاور مشغولند نیت دارند مواد نشاور را از حدود ناحیه‌های نزد سرحدی به شهر دوشنبه و دیگر شهر و ناحیه‌های کشور انتقال دهند. سنه 7 نوامبر سال 2021 هنگام گذراندن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی در شهرهای جیهون پنج پایان حدود دهه شالیکاران ناحیه جیهون ولایت ختلان از جانب کارمندان اگنتی 2 نفر شهروندان جمهوری اسلامی افغانستان صلاح الدین ولد بایمت و محمد سخی ولد خال محمد زاده و استقامت کنندگان ولایت قندوز ولسوالی امام صاحبی جمهوری اسلامی افغانستان با گمان دست داشتن در قاچاق مواد نشادار به مقدار مخصوصاً کلان دستگیر گردیدند. هنگام کافتوکاو شخصی از نامبردگان یک عدد خلطه پلیمری رنگش سفید که در داخل آن 15 عدد ظرفهای پلاستماسی و در داخلشان بسته‌های سلوفانی با موادهای کریستالی رنگشان سفید موجود بودند بازیافت و مصادره کرده شد. مطابق معلوماتنامه شعبه اکسپرتیز سودی اگنتی موادهای مصادره گردیده 14 کیلوگرم و 850 گرم ماده پسیکوتراپی نوع متامفتامین را تشکیل میداد. تفتیشات معین نمود که دستگیر شدگان شهروندان جمهوری اسلامی افغانستان صلاح الدین ولد بایمت و محمد سخی ولد خال محمد این مواد پسیکوتراپی نوع متامفتامین را از روی مصلحت پیشکی با یک نفر شخصی به تفتیشات نامعلوم شهروند جمهوری اسلامی افغانستان با لقب مولوی و تخلص حاجی ملا با مقصد به کسی دیگر دادن صادر نمودند. از روی حادثه مذکور پرونده جنایتی با ماده‌های 200 قسم 4 بند د 335 قسم 2 و 289 قسم 3 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. باید ذکر نمود که متامفتامین یکی از نمودهای سینتتیکی مواد نشادار بوده. آن نمود تغییر داده شده امفتامین می باشد که شدتناکی قوی‌تر و زود تأثیر کننده را نسبت به دیگر موادهای نشاور دارد. استعمال این گونه موادها جوانان را گمراه و فریفته نموده به سالمی جامعه و گنفاند ملت ضربه منفی می رساند. بنابراین هر یک شهروند جمهوری را ضرور است که از سالمی و آرامی دولت خود دفاع نماید.